یکی از بزرگ‌های نامدار کشور بازار سلطان کبیر پایتخت این زمان مورد آتش سوزی قرار گرفت. بینای نوساخت نوبنیاد بازار سلطان کبیر با کمی آتش رفت و این زمان امانگان ساختار آتش خاموش کنی آتش را خاموش کرده ایستادند. سبب‌های سوختار هنوز هم معلوم نیست. تاجران می‌خواهند وارد بنا شوند تا مال و ملک خود را از آنجا برآورند، ولی این خیلی خطرزا است. از این رو نمایندگان مقامات به آنها اجازه نمیدهند که وارد بنای شوند که مورد آتش سوزی قرار گرفته است.